So, good morning. Salam Dostan. سلام صبح همگی بخیر. So, today we're talking about the Bible again. خب امروز دوباره درباره کتاب مقدس صحبت می‌کنیم. So, in the previous session we looked at what the Bible is. Now we're going to look at why we can trust it. جلسه قبل صحبتمون این بود که اصلا کتاب مقدس چی هست و حالا این جلسه داریم درباره صحبت می‌کنیم که چرا اصلا ما بتونیم بهش اعتماد کنیم. And the first thing about the Bible is that it was who wrote it. It's written by eyewitnesses. اولین چیزی که باید بدونیم اینه که اصلا کی کتاب مقدس رو نوشته. So if we go to 2 Peter, اگر بریم به نامه دوم پتروس 2 Peter chapter 1 and verse 16. خب نامه دوم پتروس باب 1 و آیه 16. If you could read that. نامه دوم پتروس باب 1 آیه 16 رو براتون میخونم. زیرا آنگاه که ظهور پرقدرت خدا سرورمان عیسی مسیح را به شما اعلام می‌کردیم، از پی افسانه‌هایی که زیرکانه ابداع شده باشند نرفته بودیم، بلکه کبریای او را به چشم دیده بودیم. So what Peter is saying is that we're writing about things that we saw ourselves. خب چیزی که پتروس اینجا داره میگه اینه که تمام چیزهایی که یاد شده ذکر شده توی این کتاب رو همه رو با چشم خودشون دیده بودن. So the Gospels, for example, are written either by people who saw what happened or they're written by people who talked to those who saw what happened. خب پس کتاب مقدس کلش توسط اشخاصی نوشته شده که یا دیدن که چه اتفاقی افتاده یا اینکه با کسایی که این رو دیدن صحبت کردن. And you find that there are a large number of places in the New Testament in particular which emphasize the fact that everything was written by eyewitnesses. خب حالا اینجا نمونه‌های بسیار زیادی از مثالایی که به طور خاص توی عهد جدید اومده و درباره داره میگه که داره خیلی مشخص میکنه که این کتاب توسط کسایی نوشته شده این مسائل رو با چششون دیدن. So let's look at another example where the writer tells us that he's an eyewitness. خب بذارید یه مثال دیگه هم ببینیم درباره این قضیه. So 1 John, first letter of John, 1 John chapter 1 and verses 1 to 3. خب نامه اول یوحنا باب 1 و آیات 1 2 و 3. آنچه از آغاز بود، آنچه شنیده و با چشمان خود دیده ایم، آنچه بدان نگریستیم و با دستهای خود لمس کردیم، یعنی کلام حیات، آن را به شما اعلام می‌کنیم. حیات ظاهر شد، ما آن را دیده ایم و بر آن شهادت می‌دهیم. ما حیات جاویدان را به شما اعلام می‌کنیم که با پدر بود و بر ما ظاهر شد. ما آنچه را دیده و شنیده ایم به شما نیز اعلام می‌کنیم تا شما نیز با ما رفاقت داشته باشید. رفاقت ما با پدر و با پسرش عیسی مسیح. Right, so that I think you missed verse 1 there, but in verse 1 it starts off and talks about that which we've heard and seen with our eyes and looked at and touched. Not actually, I read verse 1. Oh, you read, right, okay, I wasn't listening at that moment then. But it in verse 1 it starts off, it talks about things that they have heard and seen with their eyes and looked at and touched with their hands. خب بعد دارن اشاره میکنن که توی آیه کاملا به این اومده و اشاره کرده که ما چیزهایی رو نوشتیم که با چشمامون دیدیم، با گوشهامون شنیدیم و با دستهامون لمس کردیم. And in verse 3 it's that which they have seen and heard. That's what John is telling them. و توی آیه 3 هم داره به ما میگه که ببینید چیزهایی که شنیدیم رو به شما گفتیم و حتی درباره اون رفاقتمون و این حرفا.
And this is probably the letter that went round when John wrote his gospel. He sent it out and he had this letter with it. این حرفا زمانی نوشته شده که یوحنا قبلش انجیلش رو نوشته بوده. In general terms, it tells you what the apostles were doing. They're sending out something that they have seen, they know about, and they're telling everybody else about it. خب در حالت کلی این داره به ما درباره این میگه که حالا اون در واقع رسولان چه کارهایی کردن، چطور اونا رو حرفا رو نوشتن و این اتفاقایی که اون موقع افتاده. But you can see how the apostles are talking about what they've seen. If you look in, for example, John 19 and verses 34 to 36. No, well, 34 will do it. خب اگر به یوحنا، کتاب یوحنا، خود انجیل یوحنا verses 34 and 35, please. اوکی. خود انجیل یوحنا باب 19 آیات 34 و 35 هم نگاه بکنیم، مثال دیگه‌ای در این زمینه هستش. لحظه من فقط باید پیداش کنم. اینجا داره میگه که اما یکی از سربازان نیزه‌ای به پهلوی او فرو برد که در دم خون و آب از آن روان شد. آنکه این را دید شهادت می‌دهد تا شما نیز ایمان آورید. شهادت او راست است و او می‌داند که حقیقت را می‌گوید. So again, there's a direct comment that says John was there and he saw this and now he's writing it down for us to know about. خب ببینید یک بار دیگه دوباره داره تاکید می‌کنه این قضیه که آقا یوحنا اونجا بوده و دیده این اتفاقی که افتاده رو به چشم و داره بهتون میگه. So the Bible isn't written down after lots of people had passed the story on. It's written down by people who either saw the things themselves or they talked to people who saw the things themselves. خب پس اینجوری نبوده که کتاب مقدس زمانی نوشته بشه که تمام مردم اون موقع مرده باشن یا دیگه کسی چیزی ندیده باشه. کتاب مقدس توسط افرادی نوشته شده که تمام اون مسائل داخلش رو دیدن به چشمش یا صحبت کردن با کسایی که دیدن. But there's actually another even more important claim, which if we go back to 2 Peter chapter 1, is there in verses 20 and 21. خب حالا باز اگه برگردیم به دوم پتروس باب 1 و which verses 20 and 21, please. خب اگه بگیم دوباره به نامه دوم پتروس باب 1 و آیات 21 و 22 یک قسمت 20 و 21 بعد میتونیم یه جای مهمتری حتی ببینیم. قبل از هر چیز بدانید که هیچ وحی کتاب مقدس زایده تفسیر خود نبی نیست، زیرا وحی هیچگاه به اراده انسان آورده نشد، بلکه آدمیان تحت نفوذ روح القدس از جانب خدا سخن گفتند. So the point here is that the apostles and the prophets who wrote the Bible were prophets. خب پس حالا نکته خیلی مهمی که هست اینجا اینه که ببینید اون کتاب مقدس توسط رسولان یا پیامبران خدا نوشته شده. They were inspired by God to write what they wrote. خب اونها در واقع توسط خدا چیزی رو که می نوشتن، یعنی دمشون خدایی بوده. And you get it again in the second letter to Timothy. خب این رو ما توی دوم تیموتائوس هم میتونیم ببینیم. Chapter 3 and verses 14 to 17. خب باب 3 و آیات 14 تا 17. اما تو در آنچه آموخته و بدان ایمان آوردگی پایدار باش، چرا که میدانی آنها را از چه کسان فرا گرفته ای و چگونه از کودکی کتب مقدس را دانسته ای که میتواند تو را حکمت آموزد برای نجاتی که از راه ایمان به مسیح عیسی است.
تمامی کتب مقدس الهام خداست و برای تعلیم و تأدیب و اصلاح و تربیت در پارسایی سودمند است تا مرد خدا به کمال برای هر کار نیکویی تجهیز گردد. ممنون. So the important thing here, well, it tells us that the scripture is given by God. خب چیز مهم اینه که ببینید کتاب مقدس توسط خدا به ما داده شده. And there is enough in there to tell us everything we need for salvation. و همه چیزهایی که برای رهایی و بخشش ما نیاز هست داخل اون گفته شده. So everything that we need as far as our relationship with God is concerned is written for us in the Bible. بنابراین همه چیزهایی که ما نیاز داریم درباره نگرانی‌های خدا درباره ما و همه اینها توی کتاب مقدس اومده. But the other point it's making is that every word of the Bible was written by a prophet. و خب چیزی که خیلی مهمه اینه که تمام اینها نوشته شدن توسط پیامبران. And there is no other book that can make that claim. و هیچ کتاب دیگه ای نیستش که بتونه این ادعا رو بکنه، یعنی اینکه حالا از طرف خدا اومده توسط پیامبران نوشته. So, for example, the Quran doesn't claim to have been written by a prophet. خب پس مثلا به طور مثال قرآن نمیتونه این ادعا رو بکنه که آقا من توسط یک پیامبر نوشته شده. Because it was, well, first of all, Muhammad couldn't write. برای اینکه اول از همه خب کلا محمد نمیتونست بنویسه. And secondly, it wasn't written down until after he died. و دوم هم این که هیچ وقت نوشته نشد تا زمانی که اون مرد. So if the Quran is right, then Muhammad is the last prophet. پس اگه تو قرآن گفته باشه که محمد پیامبر آخر بوده، so the Quran couldn't have been written by a prophet because the last prophet was dead. پس قرآن نمیتونست توسط پیامبر نوشته شده باشه به خاطر اینکه آخرین پیامبر مرده بود. I think we might have just lost you there. The sound seemed to fade out. No, you can. No, we can. I can hear you now. Yes. Yeah. و پس نمیتونن بگن که ببخشید من اینترنتم ظاهرا قطع شد. پس نمیتونن بگن که در واقع قرآن توسط پیامبری نوشته شده به خاطر اینکه قرآن گفته که محمد آخرین پیامبر بود و خب قرآن که بعد از محمد نوشته شد، بعد از مرگ محمد نوشته شد، پس آخرین پیامبر مرده بود که قرآن نوشته شد، پس یه آدم معمولی اون نوشته. Yeah. Of course, you might decide that either Muhammad wasn't a prophet or that he was misreported in when they wrote the Quran down. حالا تازه اگه صرف نظر کنیم از این قضیه که اصلا محمد پیامبر هم نبوده و همینجوری برای خودش نوشته بوده که آقا من آخرین پیامبرم، باز هم این قضیه صدق نمیکنه. We have to test those same claims for the Bible. خب ما حالا باید همین ادعاها رو انجام بدیم برای کتاب مقدس. So, is there any evidence that the Bible really is an accurate record of what it describes? خب پس آیا ما مدرکی داریم که کتاب مقدس واقعا همون چیزی هستش که داره برای ما توصیف میکنه؟ And the answer is yes. There in fact is lots and lots of evidence. و جواب بله هستش و کلی شواهد وجود داره که این اتفاق تمام اینها واقعیه. So let's have a look at a little bit of this. خب بذار بریم یه چند تا مثال ببینیم دربارش. So here's an example for you. خب این یک مثالی هستش که برای شما آوردم. If we go to John chapter 2 and verse 6. ما اگه بریم به یوحنا باب 2 و آیه 6. If you could read that.
یا در آنجا 6 خمره سنگی بود که برای آداب تطهیر یهودیان به کار میرفت. هر کدام گنجایش 2 یا 3 کیل داشت. What we've got there is a little tiny detail. خب چیزی که اینجا داریم اطلاعات خیلی ریز درباره این مسئله هستش. It's in the account of a miracle that Jesus did. It's the first miracle he ever did. And it talks about water jars. خب این درباره اولین معجزه‌ای هستش که عیسی انجام داده. And the important thing about the water jars is that they're made of stone. و خب درباره اون خمره ها صحبت کرده و نکته مهم درباره خمره ها این بوده که این خمره ها از سنگ ساخته شده بودن. Right. Well, water jars aren't usually made of stone, and they weren't usually made of stone at the time of Jesus. خب در زمان عیسی معمولا نمی اومدن از خمره های سنگی استفاده بکنن. So in nearly all the world, people make water jars out of pottery. خب تمام دنیا اینطور بوده که کوزه ها رو خمره ها رو می اومدن از گل و با کوزه‌گری و اینها درست می‌کردن. So pottery water jars are much cheaper to make, and the water seeps through them slightly, and you evaporates, and it cools the water down. و خب هم خیلی ارزونتر در می اومده براشون اگر که میشکسته اینها، و هم این که این آب از داخل اون خیلی ریز میزده بیرون و اون سطح کوزه رو ایست نگه می‌داشته که باعث خنکی آب داخل می‌شد. But because of a quirk of Jewish law, it was easier for Jews to use stone water jars than pottery ones. و به خاطر اون در واقع آداب یهودی ها این خیلی براشون ساده تر بوده که یعنی این براشون خیلی بهتر بوده که از کوزه های سنگی استفاده کنن به جای کوزه های گلی. The law was for Jews that if an animal fell into the water jar and died, then the jar became unclean and they had to break it and get rid of the pieces. و خب ببینید قانونشون این بوده که اگر یه وقتی یه حیوانی چیزی افتاد داخل اون کوزه ها کثیف میشه و شما دیگه نمیتونید ازش استفاده کنید و بندازیدش دور. بنابراین چقدر راحت‌تر بوده که از این گلی‌ها استفاده بکنن. If it was a stone water jar, all they had to do was to wash it out and they could use it again. ولی اگه از این کوزه های سنگی حالا استفاده میکردن چه اتفاقی میافتاد؟ میتونستن بشورنش و دوباره ازش استفاده بکنن، چون خب به هر حال اون کثیفیه به داخل ذرات این سنگ نفوذ نمیکرد. Well, in most of the world, there weren't enough Jews for it to be worthwhile setting up a workshop to make stone water jars. و حالا مشکل این بود که تو دنیا اونقدر یهودی زیاد نبود اون زمان که مثلا اون رسم عمومی دنیا شده باشه ساختن کوزه‌های سنگی. But in Israel, in Judea and in Galilee, for about 80 or 90 years, there were enough Jews and people made water jars out of stone. خب به مدت 80-90 سال توی اسرائیل و یهودیه و جلیل تعداد کافی از یهودی ها بودن که حالا بیان و کوزه هایی از سنگ بسازن. And here we got a picture of some stone water jars that have been dug up from various places in what's now Israel. خب این هم حالا کوزه‌های سنگی هستش که پیدا شده جدیداً که نگه پیدا شده حالا و از نقاط مختلفی در اسرائیل. But the important thing is that the description of the jars is correct, but it would stop being correct only about 40 years after the resurrection of Jesus, because then there was a war, the nation was destroyed, and they stopped making stone water jars. خب ساختن کوزه های سنگی تا حدود شاید 400 سال بعد از مرگ عیسی هم
اتفاق میافتاده، ولی بعد از اون اینطور پیش رفت که دیگه اونها نساختن و دلیلش هم اینه که اونجا جنگی رخ داد و به هر حال دیگه نبود چیزی اونجا. So it's this big thing that happens in 70 AD. Jesus is crucified in 30, and in 70, the year 30, crucified the year 70, the whole of the nation is destroyed. Pardon me, could you please tell me again? So it's a big event that happens in the year 70. So Jesus is crucified in the year 30, in the year 70, 40 years later, the nation of Judea is completely destroyed by the Romans. خب دوستان ببخشید، من فکر کنم نمیدونم 400 گفتم سری قبلی چه اشتباهی شما، ولی فکر کنم یه همچین اشتباهی گفتم، یادم نیست درست، ولی قضیه 40، یعنی ببینید سال 33 خب عیسی میمیره و مصلوب میشه و در سال 70 اونجا توسط رومی ها گرفته میشه، یعنی 40 سال بعدش، نه تا 400 سال اگه من اشتباه گفته باشم، و این قضیه تموم میشه، یعنی ساخت کوزه های سنگی تموم میشه تو اون زمان. That's when they stop making the stone water jars. خب این دلیلیه که ساخت کوزه های سنگی کلا کنسل شد. And that's the pool of Bethesda that was destroyed in 70 AD. و این خب محلی هستش که توی سال 70 و 70 بعد از میلاد نابود شد. But again, it's something that's described in the Gospel of John. و خب این جایی هستش که دوباره توی انجیل یوحنا بهش اشاره شده. So in John chapter 5 and verse 2, we've got a description of this building. خب توی یوحنا باب 5 آیه 2 اومده و این ساختمون رو توضیح داده برامون. در اورشلیم در کنار دروازه گوسفند حوضی است که در زبان عبرانیان آن را بیت هستا گویند و 5 ایوان دارد. Right, so it's described, it's a pool, so there's the water. And yeah, go on. خب اینطور گفته شده که این در واقع یک استخرپوری بوده و این هم آب داخلشه. And it's got 5 colonnades. و 5 تا هم ایوون داره. So there they are. یک، دو، سه، چهار، پنج. خب این 5 تا هم که در واقع نشون داره. And John says that that's still standing. When he wrote his gospel, that was still there. But of course, 40 years after the resurrection, it was destroyed. خب حالا زمانی که در واقع یوحنا اومد و کتاب مقدس انجیلش رو نوشت، این بنا همچنان اونجا بوده، ولی خب سال 70 میلادی، 70 بعد از میلاد اونجا دیگه نابود شد. And there are a whole host of things that come from this period. That's the name of Pontius Pilate, who was the man who ordered Jesus to be crucified. و خب حالا سنگ هایی هم پیدا شده، سنگ قبرهایی برای افرادی که این برای شخصیه که دستور در واقع مسئول مصلوب کردن عیسی بود. Yeah, so it's an inscription at Caesarea, and Pontius Pilate has dedicated a temple to the emperor. و حالا این در واقع توضیح هستش که توی یکی از معابد اون اطراف پیدا کردنش. What else have we got? Oh, that's the synagogue in Capernaum. خب این در واقع معبد کفرناهم هستش. That's quite interesting because there's a newer building built on top of it in white stone. و خب یه مقدار جالب هستش به خاطر اینکه الان یه ساختمون جدیدتری با سنگ‌های سفید روی اون ساخته شده. But this bit underneath in black stone is it was the synagogue at the time of Jesus.
ولی خب اون قسمت پایینی که دارن نشون میدن با سنگ سیاه ساخته شده در واقع همون معبدی هستش که در زمان عیسی بوده. And we know when it was built because the builders were a bit what's the word, messy when they built it, and they threw their rubbish into holes in the what they were building and then covered it with stones, and archaeologists have found some of it. و خب یه ذره حالا اونایی که داشتن اونجا رو میساختن بی سلیقه ساخته بودن و زباله هاشون رو، کثیفی هاشون، آشغالاشون رو اونجا ریخته بودن و باستانشناسان یک تعدادی از اونها رو حتی پیدا کرده بودن. And so we know that the synagogue was built sometime in the 10 years before the crucifixion of Jesus. پس میدونیم که این در واقع معبد زمانی حدود 10 سال قبل از مصلوب شدن عیسی ساخته شده. Little bit more detail. If you go to Romans chapter 16, verse 23. خب اگه بریم به رومیان باب 16 و آیه 23. اوکی. گایوس که مهمان نوازی او شامل حال من و تمامی اعضای کلیسای اینجا شده است برای شما سلام میفرستد. اراستوس که خزانه‌دار شهر است و برادر ما کوارتوس برای شما سلام دارد. Sorry for interrupting. I wasn't listening again. It talks about very minor characters who hardly appear, but in the New Testament, but they are mentioned occasionally. خب این داره در مورد افرادی صحبت میکنه که به صورت خیلی خاص، خیلی کم در عهد جدید میبینیمشون. And this one is Erastus. و خب این اراستوس هستش. And he is one of the officials in the city of Corinth. و یکی از کارمندان شهر کارنث بوده. And here is an inscription that Erastus left in Corinth. و این در واقع اون سنگی هستش که توی قرنث پیداش کرده بودن. So there's his name. و این اسمشه اونجا که دارنش میدن. And it says that he has, because he's been elected as a city official, an aedile, he has paid for this pavement to be laid. و به خاطر اینکه در واقع توی یک انتخاباتی مسئول شهر شده بود این رو برای اون نوشته بود. It's written in Latin because Corinth was a Roman colony. به زبون لاتین هم نوشته شده اینجا به خاطر اینکه قرنث یکی از زیر شاخه های در واقع رومی ها بود. And we can keep on going. This is one of the kings of Israel. It's the only picture we have of a king of Israel. خب این عکس بعدیمونه که در واقع میشه گفت تنها عکسی هست که از پادشاه اسرائیل داریم. So this is Jehu, and he is surrendering to the Assyrians. و اینم خب جیهیو هستش که به سوریایی ها خودش رو تسلیم کرد. And again, Old Testament, we've got a letter which was written on a piece of pottery about the time that the Judah was captured by the Babylonians. خب اینم در واقع یک چیزی برای عهد عتیق هستش که یک مقداری از عهد عتیق روی یک کوزه نوشته شده، روی یک سفال نوشته شده و در زمانی نوشته شده که یهودیه سقوط کرد. And well, that's a translation of what it says, but I'm not going to spend a lot of time talking about it. Push on, I think. خب این در واقع ترجمه از چیزی بود که روی اونجا نوشته شده. But this one, the last one I want to look at is quite interesting. If you go to Jeremiah 36 and verse 4.
a moment. Jeremiah 36, verse 4. Eremia Bob Sioshish Chaha. I know, I just looking for. Yeah, I was giving everybody else the reference so that they could look it up at the same time. خب دوستان ارمیا باب 36 رو قرار بخونیم. Which verse؟ Verse 4. آیه 4 صفحه 1025. پس ارمیا باروک پسر نیریا را فرا خواند و باروک از دهان ارمیا تمامی سخنان خداوند را که به او گفته بود در تومار نوشت. Right. So when the book of Jeremiah was written, Jeremiah told Baruch what to write, and Baruch wrote it down for him. خب در زمانی که کتاب ارمیا نوشته شد، ارمیا به باروک گفتش که آقا چی بنویس و اون هم می‌نوشت. And what we have here is the impression of a seal. خب این یه توضیحی درباره یه داستانی توی همون موقع هستش. So they would take a piece of, when they got a document, they would fold it up, tie it up, and then on the knot they would put a piece of clay. خب مثلا درباره ای از اونا اون موقع می اومدن روی یک تیکه حالا جایی یه تیکه کاغذی پوستی چیزی یک نامه‌ای رو می نوشتن و اونجوری گردش میکردن مثلا اون فیلم‌ها و میذاشتنش توی یه جایی. Let's just stop. And then they would take the seal and they would put that between their finger and the thumb and they would press it into the clay like that. و خب این در واقع بعدش می اومدن اون حالت مهره رو داغ میکردن و همین شکلشون میدن و اینجوری میزدن روی اون نامه. مثلا همین فیلم‌ها دیگه گفتم اینجوری میزدن که مثلا یه حالت امضایی داشت. And here we have the clay. There was a fire. The document was burned, but the clay was baked into a hard piece of pottery. خب این همون اون در واقع تیکه هست که روی اون نامه فشار داده شده بوده. اینی که دارید میبینید خب خود نامه سوزونده شده ولی این چون از در واقع حالت فلز بوده مونده. And there are a whole pile of these. There are many of them because the city of Jerusalem was burned and all the record offices were burned, and so many documents were burned, but the seals remain. خب حالا کلی از این مسائل وجود داره، یعنی از این داستانا که بخوام نشون بدیم خیلی زیاد وجود داره. به خاطر اینه که اورشلیم سوزونده شد و خیلی از این چیزا سوخته و فقط این تیکه‌های کوچولو اینجوری مونده. And you can read them. So this one says, belonging to Baruch, the son of Neriah, the scribe. و میتونید اونجا بخونید چیزایی که اون رو هست نوشته، مثلا از طرف باروک پسر نسایا و به چه دلیل. So that's the man who wrote down the book of Jeremiah for Jeremiah. این در واقع برای فردی هستش که کتاب ارمیا رو برای ارمیا نوشت. And the interesting thing is that he held the seal between his finger and his thumb, and so here we've got part of his thumbprint. و خب قسمت جالب قضیه اینه که خب این اون در واقع مومه رو اون فلزه رو اون مومه رو در واقع بین این شستش همونجور که خود برادر جان گفتن انگوشش قرار داده بود. برای همین اون تیکه که دارن نشون میدن قسمتی از اثر انگشت شست خود همین آقای باروک هست. So archaeology gives lots of confirmation that the Bible really is an accurate description of whatever it's talking about. پس باستانشناسان اون رو چیزهای خیلی زیادی پیدا کردن درباره چیزهایی که انجیل دربارهشون صحبت می‌کرد، کتاب مقدس دربارهشون صحبت می‌کرد. But there's more information as well. و اینجا هم خب اطلاعات بیشتری وجود داره. So another thing that's interesting to look at is the way that
bits of the Bible talk about other bits of the Bible. و چیز جالب دیگه که وجود داره اینه که قسمت‌هایی از کتاب مقدس میان در مورد قسمت‌های دیگه از کتاب مقدس صحبت می‌کنن. And that's true not just of big things, but of little tiny details. این فقط یه مسئله نیستش که بهش اشاره بکنن، من مثلا مسائل خیلی ریز رو بهش اشاره میکنن. And it's the details that are important, because those are the things that would soon be lost if people forgot something or if the copying was done badly. و این حالا مثلا اطلاعاتی نیستش که همین جوری نوشته باشن، چیزایی که مردم میدیدن و مثلا با اون مشخصات خیلی ریز اتفاق میافتاد و ممکن بود خیلی یادشون بره. So let's look at an example. خب بیاید به این مثال نگاه بکنیم. So if you go to Matthew chapter 14 and read verse 1. خب میریم به متی باب 14 و آیه 1. So Matthew 14 and verse 1. متی باب 14 آیه 1. در آن زمان آوازه عیسی به گوش هیرودیس حاکم رسید. Sorry, and 2 please as well. و حالا آیه 2. و او به ملازمان خود گفت این یحیای تعمید دهنده است که از مردگان برخاسته و از همین روز که این قدرت ها از او به ظهور میرسه. Right. So Herod is talking to his servants about Jesus. خب اینجا باز هیرودیس داشت درباره عیسی با خادمانش صحبت. And the interesting point is the fact that he is talking to his servants. Why would a king talk to servants about somebody? و این یه ذره عجیبه، چرا مثلا یه پادشاه باید با خدمتکاراش درباره یک نفر دیگه صحبت کرد؟ And the answer is given us in the Gospel of Luke. و جواب توی انجیل لوقا اومده. So if we go to Luke chapter 8 and verse 3, there's a completely unrelated passage. اگه بریم به لوقا باب 8 آیه 3 کاملا میتونیم اینو ببینیم. یوحنا همسر خوزا مباشر هیرودیس، سوسن و بسیاری زنان دیگر، این زنان از دارایی خود برای رفع نیازهای عیسی و شاگردانش تدارک می‌دیدند. So that's a list of people who were close to Jesus. خب این یه لیستی از افرادی هستش که به عیسی نزدیک بودن. And it includes the wife of Herod's chief servant. و این شامل خود همسر هیرودیس و حتی خود مباشر هیرودیس هم بوده. Now Luke doesn't mention that Herod talked to his servants. Matthew doesn't tell you that who his servants were. و خب حالا اینجا لوقا نگفته که هیرودیس داشت با خدمتکاراش صحبت میکرد و توی متی هم ذکر نشده که چرا داشته با خدمتکاراش. But you can see a little explanation of why Herod talks to his servants. He does it because one of his servants, at least, has a wife who is close to Jesus. و خب دلیلش اینجا الان وقتی این دوتا رو میخونیم دلیلش خیلی مشخص میشه. داشته با خدمتکاراش حرف میزده به خاطر اینکه حداقلش همسر یکی از خدمتکاراش به عیسی نزدیک. So one of Herod's servants at least would know quite a lot about Jesus. If he wants to talk about, if he wants to find out about Jesus, then he'd talk to someone who'd know, and it turns out one of his servants would know. خب پس حداقلش یک نفر از خدمتگزاران هیرودیس درباره عیسی اطلاعات بیشتری داره. So again, this way that the little details even fit together to produce a consistent picture
is good evidence that the Bible is an accurate record. خب حالا وقتی میایم و این اطلاعات خیلی ریز رو با هم مقایسه میکنیم، در کنار همدیگه قرار میذاریم، کتاب مقدس رو به یک کتاب کامل و به هم پیوسته تبدیل میکنه. Right, so we've seen evidence that the Bible is accurate. Let's think about why we should believe it comes from God. خب حالا که دیگه اینجا مشخصه که آقا کتاب مقدس کتاب جامع، کامل و به هم پیوسته است، حالا بیایم به این بررسی کنیم که اصلا چجوری از طرف خداست. So one of the interesting things about the Bible, we saw this chart yesterday, is that the Bible was written over a very long period of time. خب این در واقع چارتیه که دیروز دیدید در صحبت‌ها و می‌دونیم که توی یک بازه زمانی بسیار بلندی نوشته شده. So the oldest parts of the Bible were written before 1,000, more than 1,400 years before the birth of Jesus. خب این قسمت بسیار زیادی که می‌بینید در 1400 سال قبل از به دنیا اومدن، کمی بیشتر از 1400 سال قبل از به دنیا اومدن عیسی نوشته شده. And the last bits of the Bible to be written are written probably around 70 AD, 70 years after the birth of Jesus. و اون تیکه آخری هم که می‌بینید یک قسمت کوچیکی هستش، قسمتی هستش که در سالهای 70 بعد از میلاد نوشته. So it's at least 1,500 years between the first part of the Bible to be written and the last part of the Bible to be written. خب پس حداقل 1500 سال فاصله هستش بین اولین قسمت تا آخرین قسمت صحبت شده در نوشته شده در کتاب مقدس. And it's written in 3 different languages: Hebrew, Aramaic, and Greek. و به 3 زبون عبری، آرامی و یونانی نوشته شده. And it's written by more than 40 different people. و توسط 40 فرد مختلف هم نوشته شده. So you've got 40 people who are spread out over 1,500 years and didn't even speak the same language as each other. پس ما اینجا 40 نفر رو داریم که توی 1500 سال با هم دیگه، توی 1500 سال زندگی می‌کردن، تو بازه 1500 ساله و هیچ کدوم حتی ممکن بود زبان همدیگه رو هم متوجه نشن. And they do all sorts of different things. There are people who work on farms. There are kings. There's the scholars, the fishermen, tax collectors. You've got all sorts of different kinds of people. و حتی افراد مختلف، یعنی با شغل‌های مختلفی هم بودن. ما اینجا پادشاه داشتیم مثل حالا مثلا داوود و سلیمان، و مثلا جمع کننده مالیات داشتیم مثل متا، یا مثلا ماهیگیر داشتیم و از کارهای مختلف، از شغل‌های مختلف زیاد داشتیم. Right. So if you imagine the kind of book that we're written by all these people, different times, different places, different languages, you'd expect them all to write completely different kinds of things down. خب حالا اگه بیایم به این قضیه دقت بکنیم، وقتی که می‌بینیم آقا اینقدر افراد مختلف با مشخصه‌های مختلف، با شاخصه‌های مختلف و در سالهای مختلفی اومدن و این کتاب رو نوشتن، انتظار میره که چیزهای متفاوتی هم نوشته باشن. But the Bible has one very clear message. این کتاب مقدس یک پیام خیلی واضح و روشن داره فقط. So all the parts fit together and it gives the same message everywhere. خب همه قسمت‌ها کاملا به همدیگه میخوره، یعنی هیچ کدوم رو نقض نمی‌کنن و یک پیام رو هم به ما میرسه.
And it's usually a different picture from the picture of the time when it was written. If you went outside the Bible and asked somebody to explain how the world worked, you get a completely different picture from that in the Bible. و خب فقط تصویرهای مختلفی داریم در کتاب مقدس. دلیل این تصویرهای مختلف هم این بوده که در سالهای مختلفی نوشته شده. توی 1500 سال دنیا خب تغییر کرده نسبت به دنیای زمان خودشون نوشتن رو. So there is one mind behind the Bible. خب پس این یک ذهن بوده که پشت کتاب مقدس بوده. And it's a mind that lasts for more than 1,500 years, and a mind that can communicate to people over all sorts of periods and also different places. خب پس این ذهنی هستش که تونسته توی 1500 سال زندگی بکنه و تمام افراد مختلف رو هم ذهن افراد مختلف رو هم در خودش جای بده. So that's something that's bigger than a human being. خب پس این باید یک چیزی بزرگتر از انسان باشه. And the only person that could do that is God. و تنها شخصی که میتونه این کار رو انجام بده و این ساعت دستش برمیاد خداست. Another example, 40 writers, 1,500 years, but only one message. خب بالا اینا دوباره داریم یه خلاصه میبینیم دیگه. 40 نویسنده، 1500 سال و یک پیام. Another bit of example, the Bible often has information that human beings couldn't have known about. Pardon me? The Bible often has information in it that a human being couldn't have known about. و خب در کتاب مقدس اطلاعات زیادی نوشته شده درباره چیزهایی که انسان نمیتونسته اطلاعی درباره‌اش داشته باشه. So this is a prophecy of something that was going to happen in the future. خب این یک پیشگویی هست از آینده که اتفاق افتاده. If we go to Luke chapter 21 and verses 5 and 6. خب به لوقا میریم و باب 21. Which verses, brother? Verses 5 and 6. باب 5 و 6. چون برخی در وصف معبد سخن میگفتند که چگونه با سنگ‌های زیبا و هدایای بخش شده مزین است، عیسی گفت زمانی خواهد آمد که از آنچه اینجا می‌بینید سنگی بر سنگ دیگر نخواهد ماند، بلکه همه فرو خواهد ریخت. Right, so there's was a temple dedicated to God in Jerusalem. پس این یک معبد هستش که در اورشلیم هست. And it was built on the top of a hill. و بالای یک تپه‌ای هم ساخته شده. And the hill was surrounded with walls which were used to support a big floor that the temple was built on. و اطراف اون در واقع تپه هم دیوارهایی ساخته شده بود که مراقبت میکرد از معبد در برابر مثلا طوفان و سیل. And the picture you can see now shows the wall of this surrounding platform that the temple was built on top of. و خب اون در واقع عکسی که دارید میبینید، اون قسمتی که دارن نشون میدن، اون پایه و در واقع اون بن اون معبدیه که روی این ساخته شد. And the disciples have come here, they've gone, you can see that there's a part of an arch, there was a gate there, they've gone in and they can see all this magnificent temple. و خب اون در واقع یاران عیسی اونجا رفتن و یک معبد بسیار زیبا و عظیم رو دیدن. And one of the things they're saying is, look how amazingly marvelous these stones are. و خب دیدن که واقعا این یک چیز خیلی عجیب و
به قول خودمون حالا خفنه، مثلا اون شکلی که سنگ ها بریده شده بودن و اونجا قرار گرفته بودن. Well, this is just the platform on which the temple was built, but you can see how big these stones are. خب این تازه پایه اون معبد هستش و میتونید ببینید که چقدر این سنگ ها بزرگ بودن. So this is a Christadelphian lady that I know quite well, and you can see she's nearly as tall as me. She's quite a tall lady. And you can see how big the stone next to her is. خب این خانم رو که میبینید یک خانم از در واقع خواهران خودمون در کریستودلفیان و خانم قد بلندی هم هست، تقریبا هم قد برادر جان هستش و الان که اونجا وایساده، حالا شما الان میتونید تصور بکنید که چقدر بزرگ بوده این در واقع سنگ ها. So you can see why the disciples were saying, look at these amazing stones. پس حالا میتونید درک کنید که چرا موقع در واقع یاران عیسی بهش گفتن که چقدر این سنگ ها بزرگ و عظیم. Well, Jesus tells them the temple is going to be destroyed. There won't even be left one stone standing on another. و خب عیسی هم بهشون گفتش که این معبد خراب خواهد شد به شکلی که هیچ سنگی روی سنگ دیگه نیست. Well, that doesn't happen very often. In fact, you can see down the bottom here, there's some shops, and they still got 2 or 3 layers of stone standing. حالا اون پایین میتونید ببینید که هنوز یه 2-3 تا سنگ روی همدیگه هستن. But 40 years after Jesus gave this prediction, the temple was indeed destroyed. ولی در حقیقت 40 سال بعد از مرگ عیسی این معبد به طور کامل نابود شد. And it was destroyed by fire. و با آتش نابود شده. Now the temple had been covered with gold. این معبد هم در واقع طلا به دورگیری شده بود. حالا And the fire was so hot that the gold melted and ran down between the stones. و این در واقع آتش حرارت رو به حدی بالا برد که این طلاها ذوب میشه و در واقع به این لای سنگ ها نفوذ پیدا میکنه. The city was destroyed completely. There were no people left living there. Anyone that survived was sold as a slave and they were taken away. و خب شهر کاملا نابود شده بود. همه یا کشته شده بودن یا به عنوان برده برده شده بودن. And the soldiers were left there. They had to camp near the ruins and they stayed there for about 20 years. و سربازا همون اطراف بودن و حالا حدوداً تا 20 سال اونجاها میچرخیدن. So you've got 6,000 soldiers, Roman legion, and nothing for them to do. و حالا شما 6,000 سرباز دارید که همه رومی هستن و هیچ کاری هم برای انجام دادن ندارن. And what they did was they moved the stones to see if they could find the gold underneath. و کاری که اونها کردن این بود که شروع کردن به جابجا کردن اون در واقع سنگ ها تا بتونن زیرشون طلا پیدا بکنن. And so the stones were thrown down off the platform and there they are at the bottom. پس در واقع این سنگ ها از اون لبه اون قسمت بنا افتادن به سمت پایین و اون میتونید ببینید دیگه سنگ ها. And if you, there's another picture of them, they're very, very big. That's a notice, size of a man. You can see how big these stones are. و حالا میتونید ببینید که چقدر این سنگ ها بزرگ بودن. بخاطر اینکه اون قسمت سفیده که پایین سمت راست هستش یک در واقع نوت و نوشته‌ای هستش که اندازش به اندازه یک مرد هستش. But I say some of them have been taken away by archaeologists to look at. That's just some of what's left.
بعضیاش رو در واقع باستانشناسان بردن تا یک نگاهی بهش بندازن و این چیزیه که در آخر مونده. So we've got a picture of the time, which is very accurate, a picture of the place, which is very accurate, and we've got a prediction for the future, which it turns out is very accurate as well. خب ما یه تصویری از قدیم داشتیم که به صورت خیلی خاص توضیح داده شده بود و بعد از اون هم یک پیشگویی داشتیم که به صورت خیلی خاص اتفاق افتاد. And in fact, we've got a prediction that went on for a very long time. و خب این در واقع در حقیقت یک پیشگویی هستش که از خیلی قبل پیشش شده بود. So if you go to Luke chapter 21 and verse 24, پس میریم به لوقا باب 21 آیه 24. اوکی. به دم شمشیر خواهند افتاد و در میان همه قوم‌های دیگر به اسارت برده خواهند شد و اورشلیم لگدمال غیر یهودیان خواهد گشت تا آنگاه که دوران غیر یهودیان تحقق یابد. right? So it said that Jerusalem was going to be captured by the Romans. It turns out it doesn't say, just says they're not Jews. و خب اینجا گفته شده که آقا این اورشلیم گرفته خواهد شد توسط غیر یهودیان. حالا نگفته به طور خاص توسط رومی ها، ولی گفته شده توسط غیر یهودیان. It says Jerusalem will be controlled by people who aren't Jews and for a long time. و در واقع گفته شده اینجا که آقا برای یک مدت بسیار طولانی زیر اون سلطه‌شون نگه می‌دارن اونجا رو و حالا اون لگد کردنی که اینجا آیه داشت. But he says that that time would come to an end, which means that sooner or later Jerusalem would be controlled by Jews again. و بعدش هم اشاره شده به این که حالا بعد از مدتی دیر یا زود دوباره اینجا توسط یهودیان گردونده میشه. That happened, that Jerusalem was recaptured by the Jews in 1967. و حالا یه نگاهی هم میتونیم بندازیم به این که در سال 1996 67 دوباره توسط یهودی ها اون قسمت گرفته شد. So that's 1900 years after the Romans captured it. خب پس این 1900 سال بعد از این هستش که رومی ها اونجا رو گرفتن. So Jesus predicted something that happened 40 years later and something that happened 1900 years later. خب پس عیسی یک چیزی رو پیشگویی کرد که 40 سال بعدش اتفاق افتاد و بعد هم یه چیزی رو پیشگویی کرده که 1900 سال بعدش. So again, it's evidence that the Bible comes from God, tells the prophets things that they couldn't know as human beings. پس این در واقع داستانی هستش که میتونیم بهش بگیم که آقا این کتاب مقدس نوشته شده توسط خدا. And one last point. Excuse me, brother, just a moment. Yeah. I don't know somebody knocking my door. Oh dear, right. I'm so sorry. Okay. So there's one last point, which is that the Bible interprets itself. و نکته آخرم اینه که کتاب مقدس خودش رو ترجمه میکنه. So the Bible doesn't need anything outside itself to allow us to understand it. کتاب مقدس به چیزی خارج از خودش نیازی نداره که بخواد توضیحش بده که متوجهش بشه. So when
people read the Bible for the first time, the first thing that they tend to say to me is, "Oh, the Bible's full of stories." وقتی که مردم میان و کتاب مقدس رو میخونن، اولین چیزی که به من میگن اینه که تو چقدر جالب، پر داستانه. So that means that the Bible has its own context. We know not just what Jesus said, but who he was talking to and why he said what he was saying. پس چیزی که هستش اینه که ما این خودش اون در واقع چی بگیم مطالب خودش رو داره. یعنی اینکه نمیخواد بیاد یکی مثلا بگه آقا قال فلان که مثلا یه همچین چیزی گفت، نه، اومده داستان رو گفته، دلیل اینکه چرا این داستان اتفاق افتاده، چیزی که عیسی گفته و چرا عیسی این رو گفته، در کجا گفته، همش رو خودش توضیح داده. So I don't need any tafsir or any hadith to understand the Bible. Exactly, I was mentioned that. و پس در واقع اینو براشون گفتم. پس ببینید ما به هیچ چیزی به اسم تفسیر یا به اسم حدیث نیازی نداریم که بیاد بگه آقا نمیدونم پسر فلانی از نوادگان فلانی همچین داستانی رو از خودش تعریف کرد. And the example that I have is from the Gospel of John. و مثالی دارم که در کتاب انجیل یوحنا هستش. So John chapter 4 and verses verse 5. خب یوحنا باب 4 آیه 5. پس به شهری از سامره به نام سوخار رسید، نزدیک قطع زمینی که یعقوب به پسر خود یوسف داده بود. So we know where Jesus is saying what he's saying. خب پس ببینید ما میدونیم که عیسی کجا چیزی رو که میخواست بگه گفت. And he's talking to a woman from Samaria. و از یک زنی از سومر داشت صحبت میکرد، از سامره. And that's mentioned she's mentioned for the first time in verse 7. و در آیه 7 هم به این خانم اشاره کرده. در این هنگام زنی از مردمان سامره برای آب کشیدن آمد. عیسی به او گفت جرعه آب به من بده. So Jesus has quite a long discussion with this lady, and he ends up in verse 24. خب یک صحبت بسیار طولانی با این خانم داشت و این صحبت رو در آیه 24 تموم میکنه. خدا روح هست و پرستندگانش باید او را در روح و راستی بپرستند. So do you read verse 24 then? Yeah. So the question is, why is he saying that? What's he talking about? سوال اینه که خب اصلا چرا اینو گفت؟ درباره چی داشتن صحبت می‌کردن؟ And the point is that he is referring back to something that happens in the book of Joshua. و خب این در واقع صحبتشون درباره چیزی بود که برمیگرده به کتاب یوشع. So if we go to Joshua chapter 24. اگه بریم به یوشع باب 24 and verse 1, آیه 1 we can see where this happened. می‌بینیم که چه چیزی داشت اتفاق می‌افتاد. آنگاه یوشع تمامی قبایل اسرائیل را در شکیم گرد آورد و مشایخ رؤسا داوران و صاحب منصبان اسرائیل را فرا خواند و آنان در حضور خدا حاضر شدند. Right, so this happens at a place called Shechem. خب این توی یک منطقه به اسم شکیم اتفاق افتاد. And it's the same place where Jesus meets this Samaritan woman. و این دقیقاً همون نقطه‌ای هستش که عیسی این خانم سامری رو دید. It's what 1,400 years later, so the name has changed very slightly. It's gone from Shechem to Shecher. خب به خاطر اینکه حالا این قضیه برای 1000 و خورده سال پیش هستش، یک ذره این اسم از شکیم به
شیخم مثلا تغییر پیدا کرده. But it's the same place. And there's a discussion. Joshua gives a talk to the people from Israel who've come to hear him talk to them. و در واقع اینجا جایی بود که یوشع با تعداد زیادی از مردم صحبت کرد که اومده بودن باهاش صحبت کنن. And in verse 14, Joshua reaches the main point of what he is saying. و توی آیه 50 یوشع بهشون اون چیزی که میخواسته بگه رو So it's verse 14. 14 اوکی. 14. در آیه 14 ببخشید این تینوتی قاطی میکنه همش توی این انگلیسی. پس حال از خداوند بترسید و او را با خلوص و وفاداری عبادت کنید و خدایانی را که پدرانتان در آن سوی رود و در مصر عبادت میکردند به دور افکنید و خداوند را عبادت کنید. Right. So Jesus says you've got to worship God in spirit and truth. And he's actually using words that are very similar to the ones that Joshua uses in verse 14. خب پس عیسی داشت در واقع میگفتش که شما باید خدا رو پرستش کنید در روحش و به روح راستیش پرستش کنیدش و این تقریبا همون چیزیه که یوشع تو این آیه 14 داشت به ما میگفت. So Jesus is talking to this woman. She's a Samaritan. She wouldn't know her Old Testament very well, but she would know about this particular event. خب در واقع این خانومی بود که زیاد درباره عهد عتیق اطلاعاتی نداشت ولی درباره این در واقع یک اتفاق خاص اطلاع داشت. And she'd know about it because they're at the same place. و درباره‌اش میدونست به خاطر اینکه در یک نقطه اتفاق افتادن. And when Joshua gave his talk, he made a monument there so that everyone would remember it. وقتی که یوشع این صحبت رو کرد یک معبدی اونجا بود پس همه میتونستن اون رو به یاد بیارن. So if you can read verse 26. Verse 26 of Joshua 24. Yes, Joshua 24 verse 26. خب از همون یوشع باب 24 آیه 26 رو میخونم براتون. و یوشع این کلمات را در کتاب شریعت خدا نوشت. آنگاه سنگی بزرگ بگرفت و آن را آنجا زیر درخت بلوطی که نزدیک قدس خدا و خداوند بود برپا داشت. So Joshua put up a great big stone and it was still there when Jesus talked to the woman. خب یوشع اونجا یک درختی کاشت و در زمانی که عیسی داشت با اون خانم صحبت میکرد هنوز هم اونجا بود. And we know that because it's still there now. There's a picture of it. و این رو میدونیم ببخشید این رو من اشتباه ترجمه کردم این در مورد این سنگ داشت در واقع صحبت میکرد و هنوز هم اونجا هست این عکس اون سنگ است. اون درخت رو اشتباه گفتم. So when the woman was a little girl, she'd have walked past that on the way to the well. She'd have asked her parents, "What's that stone for?" Pardon me, could you please again? So when she was a little girl, the woman would have walked past this stone going to the well, and she'd have asked, "What's this stone for? And why is there a stone there?" You're talking about that. This is the woman. Samaritan woman. The woman that Jesus talked to, the Samaritan, yes, the Samaritan. و خب این خانم سامریه در واقع زمانی که بچه بوده ظاهراً با این رفته بوده سمت این سنگه و اینا حالا باش بازی کرده بوده یا مثلا پریده بوده اون بالا و به خانواده‌اش گفته بوده که این سنگ برای چی هستش. And she would have been told the story of Joshua and what Joshua had said to the Israelites in that same place. و خب احتمالاً جوابی که گرفته دقیقاً همین بوده که آقا این داستان یوشع رو براش تعریف کردن و داستانی که چی گفته به اسرائیلی ها. And here we've got Jesus saying exactly the same thing in the same place to the woman
who is a Samaritan who would heard about it before. خب پس حالا ما اینجا عیسی رو داریم که در مکان در همون مکان همون صحبت ها رو داشته میکرده با یک خانم سامری که احتمالا از داستان هم باخبر. So the story from Joshua helps to explain what's happening in the Gospel of John. خب این پس یک داستانی در کتاب یوشع به ما کمک میکنه که بفهمیم چه اتفاقی در کتاب یوحنا افتاده. And it's a general picture with the Bible that one part of the Bible explains another part. و این یه تصویری از همین قضیه هستش که یک تیکه از کتاب مقدس کتاب دیگری از کتاب مقدس رو توضیح میده. So we've got a book that's complete, that doesn't need anything else to understand it, and which is a message given to us from God. پس ما یک کتاب داریم که خودش رو توضیح میده، نیازی به هیچ مترجم یا تفسیری نداره و میدونیم که از طرف خداوند. So let's summarize what we've seen. خب بیاید یه خلاصه‌ای برداریم از تمام چیزهایی که دیدیم. So the first thing we saw is that the Bible is a message from God. خب اولین چیزی که دیدیم اینه که کتاب مقدس یک پیامی از طرف خداوند است. And we saw that we can trust it because that there's a tremendous amount of evidence which shows us that it's accurate and that it comes from God. و این رو دیدیم که یک کتاب بسیار کامل هستش که به ما نشون میده این از طرف خداوند هست. And the last thing is that you don't need anything else to understand it. The Bible is something that you can understand just from the Bible, but it then tells you about God. و آخرین چیز هم این هستش که شما نیاز به هیچ چیز دیگه‌ای ندارید، هیچ کتاب دیگه‌ای ندارید که بیاد اینو براتون تفسیر کنه و کاملا میدونید که از طرف خداوند است و چیزی که خدا می‌خواسته رو به شما میرسونه. Right, so thanks for listening. ممنونم بابت گوش دادنتون.